سلام، با نمای نزدیک در خدمتتون هستیم. همینطور که از ابتدای این هفته تبلیغات برنامه نمای نزدیک رو مشاهده کرده بودید، امروز میخوایم بپردازیم به یکی از کشورهای نزدیک به کشور ایران، نه در مورد کشور ایران، اما اتفاقاتی که داره اونجا میفته دقیقاً مغایر، متفاوت هست با اتفاقاتی که درون کشور ایران میفته. اگر یادتون باشه ما چند قسمت در مورد مسئله حجاب اجباری در کشور ایران رفته بودیم و به چالش کشیده بودیم کلا مسئله حجاب اجباری رو و در موردش صحبت‌هایی رو کرده بودیم. ما از کارشناسان دعوت کردیم تو برنامه کافه نور که در این مورد صحبت کنن، اما در یکی از کشورهای نزدیک به ایران، خیلی نزدیک از نظر فرهنگی به ما ایرانی‌ها و یک کشور مسلمان، تماماً مسلمان، بیش از 96% مسلمان به اسم تاجیکستان، در این کشور ممانعت میشه از حجاب و خیلی پا فراتر گذاشته میشه، حتی ریش ها به زور تراشیده میشه. قبل از اینکه اتفاقات بهار عربی بیفته و ما مسلمان ها بیشتر زوم کنیم رو کشورهای اسلامی که ببینیم در کشور اسلامی چه اتفاقاتی داره میفته، هیچ کس نمیدونست که در تونس، در یک کشور اسلامی که مردم مسلمون هستند، که دین اسلام رو پذیرفتند، که نماز میخونند، که دین رو قبول دارند، برای رفتن به مسجد باید کارت ورود به مسجد تهیه میکردن. کی همچون فکر رو میکرد؟ واقعا کی فکرشو میکرد در یک کشور اسلامی امکان داره مردم نتونن آزادانه برن سمت مسجد؟ نوجوانهای زیر 18 سال اجازه نداشتن برن توی مسجد. کجا؟ تو تونس. بله، تو همون تونسی که انقلاب شد، همون تونسی که هیچ کس فکر نمی کرد که بتونن نظام رو عوض کنند، اما تونسی ها تونستن که نظامشون رو عوض کنند و الان هم یک نظام آزادانه در اونجا حکم فرماست و مردم انتخاب میکنن نظامی رو که میخوان براشون حاکم باشه. خیلی جالب هست که بدونید همین اتفاق داره کم کم در تاجیکستان میفته. همین مبارزه با المان‌های اسلامی در تاجیکستان میفته. چند وقت قبل بود که با یکی از دوستان در مورد یکی از ویدیو کلیپ هایی که از کشور تاجیکستان پخش شده بود صحبت می‌کردیم. یک ویدیو کلیپ از یکی از میدون‌های مشهور و مطرح شهر دوشنبه. زنها خیلی بد در اون میرقصیدن و یک کنسرت بزرگ در اونجا برگزار شده بود و ما به خودمون فکر کردیم که واقعا اینقدر سطح عفت در اونجا در کشور تاجیکستان پایینه که به این صورت زنها میرقصن، شاید بدتر از ایران، در یک فضای عمومی و اینقدر عریان و اینقدر و ناراحت کننده بود. یکم که بعداً با دوستانی از تاجیکستان آشنا شدیم دیدیم که مردم تاجیکستان یکی از معتقدترین و یکی از پایبندترین مسلمان‌های فارسی زبون هستند که خیلی به دینشون اعتقاد دارن و خیلی به دینشون پایبند هستند، اما یک روند حکومتی داره در اونجا شکل میگیره که مبارزه میکنه مستقیما با اسلام. شما فکرشو بکنید چی میشه که در یک کشور پلیس به خودش اجازه میده که تمام کسانی که ریش داشته باشن رو بگیره و ریش اونها رو به زور بتراشه. الان یه مقدار پا رو فراتر میذاریم، فکر کنید این اتفاق برعکس میافتاد. یعنی یک حکومت، فرض کنید همین کشور خودمون ایران، نه همین تاجیکستان، برعکس این عمل میکرد. یعنی کسانی که ریش نمیذاشتن رو مثلا محاکمه میکرد، جریمه نقدی میکرد یا هر چیزی. چقدر صدای سازمانهای به اصطلاح مدافع حقوق بشر در میومد، چقدر سر و صدا میکردن در مورد اینکه وای دارن حقوق بشر رو زیر پا میذارن، به مردم میگن باید شما ریش داشته باشید، این جزو آزادی های شخصی هر کسه. یه نفر پیدا میشد آزادی یواشکی درست میکرد، ریش میزد یواشکی. اما حالا که ریشدارها، کسانی که دوست دارن ریش داشته باشن، آقا دوست داره ریش داشته باشه طرف. یک خانومی میدونه که حجاب فریضه است، فرض در دین اسلام، اگر حجاب نداشته باشه گناهکار میشه و اگر حجاب داشته باشه ثواب به دست میاره به خاطر این حجاب از روی قناعتش و حجاب میکنه.
فکر کنید مدافعان حقوق بشر، اونایی که اونورا نشستن، چیکار میکنن در مورد این قضیه، در مورد ریش تراشیدن های اجباری، در مورد اینکه پلیس یکی از استانهای مطرح تاجیکستان میاد و خیلی شادمان و با افتخار اعلام میکنه که توی همین الان من گزارش رو برای شما بخونم که در سال 2015 الان گزارش دقیق، آمار دقیق به شما بده، در سال 2015 13,000 مسلمان تاجیک رو گرفتیم، ریشاشون رو تراشیدیم و 6,773 زن مسلمان رو کشف حجابشون کردیم. اونقدر عجیب بوده این افتخار که 6,000 زن مسلمان تاجیک رو گرفتی از دینی که حفظش کرده بودن تو حکومت کمونیستی شوروی، جایی که اگر قرآن دستشون بود میگرفتن و محاکمهشون میکردن، شاید به اعدام میکشید. دینشون رو تو اون شرایط حفظ کردن، الان حجاب دارن، الان میخوان اسلامی زندگی کنند، الان میخوان برن به مسجد نماز بخونن. شما این اجازه رو به خودت میدی که حجاب از سر 6,000 زن مسلمان تاجیک در بیاری، بعد پلیس هم هستی افتخارم بکنه به این قضیه. 13,000 مسلمان تاجیک رو ریشه‌شون رو تراشید، افتخار بکنه به این قضیه. میدونی در تاجیکستان، نمیگم کودکان زیر 18 سال، انسان‌های زیر 18 سال، نوجوان‌های 18 ساله حق ندارن وارد مسجد بشن؟ چرا؟ چون به افراطگرایی کشیده میشن. یک نفر رو بگیری ریشش رو به تراشی، به افراطگرایی نزدیک میشه، یا اینکه اجازه عبادت کردن ندی به افراطگرایی نزدیک میشه، یا اینکه بره در مسجد و با دین اسلام، دین رحمت آشنا بشه. بریم میان برنامه رو ببینیم خیلی کلی در مورد اینکه در تاجیکستان چه میگذرد. برمیگردیم با شما خواهیم بود با کارشناسانی از تاجیکستان. من کمتر صحبت میکنم. تاجیکستان در آسیای میانه واقع شده است. 96% اهالی آن را مسلمانان سنی مذهب تشکیل می‌دهند که سالیان سال توانستند در زیر محدودیت‌های دینی حکومت کمونیستی شوروی سابق ارتباط خود را با قرآن و سنت حفظ نمایند. در سال 1991 پس از استقلال تاجیکستان، جنگ داخلی در این کشور شعله‌ور شد که بیش از 50,000 تن کشته و 700,000 تن بیخانمان از خود به جای گذاشت. اگرچه خوشبختانه با آشتی ملی در سال 1997 آتش جنگ داخلی فروکش کرد و پیمان صلح به امضا رسید، اما متاسفانه آتش جنگ نرم دیگری در تاجیکستان افروخته شد و آن هم مبارزه با هویت اسلامی در این کشور مسلمان بود. آنان با عنوان روحانیون کشور آغاز گردید تا در ذهن عامه مردم تصویر نامناسبی از دینداران ترسیم نموده تا در پی آن وزیر کشور بتواند حکم تراشیدن ریش شهروندان را صادر نماید. در قدم بعدی دولت با تصویب قانون مسئولیت پدر و مادر و به دنبال آن منع جوانان زیر 18 ساله از ورود به مساجد، والدین را به پرداخت جریمه نقدی برای این کار وادار نموده و به این ترتیب اسلام ستیزی دولت وارد فاز جدیدی گردید که نسل جدید مسلمانان تاجیکستان را مورد هدف قرار داد. اون مسجد رفته، از مسجد چی میگیرد وای؟ چی میگیرد این مسجد؟ هیچی نمیگیرد. پس از آن نوبت به زنان و محدودیت‌هایی برای آنان رسید که با انتشار تصاویری از زنان بدکاره در پوشش اسلامی و تکرار پخش این گونه گزارش‌ها در تمامی برنامه‌های شبکه‌های رسمی دولت تاجیکستان سعی گردید تا وجهه حجاب اسلامی در میان عوام تخریب شود و به این بهانه پوشش اسلامی را به عنوان فرهنگی بیگانه و نشانی از عربیت جلوه داده که به دنبال آن قانون منع حجاب اسلامی به تصویب رسید. شما تمام دخترها را فهمانین، اونایی که حجاب به سر میکنن بعضن و میکنن، پیش از همه این بیسوادی بی‌معرفتی است. سوادی کافی ندارن اونا و هم گمراه گشتگان، حتی از همون زندگی خودشان نمیدونن چیکار میکنن. میخواهم مخصوص تاکید نمایم که بزرگان ما بارها فرمودند که تنها ستر و سیاه‌پوشی و کرکرانه تقلید نمودن با فرهنگ بیگانه نشانه با عفت بودن زنان و دختران نیست. بدین ترتیب
در یک طرح از پیش برنامه ریزی شده همت دولت بر این متمرکز گردید که تاریخ و فرهنگ اسلامی عمیق و ریشه‌دار تاجیکستان را از اسلام جدا نماید، تا جایی که با تصویب قانونی جدید نامگذاری فرزندان به نامهای عربی یا غیر تاجیک ممنوع اعلام شد و به بهانه نداشتن مجوز فعالیت دینی در بسیاری از مساجد فعال کشور پلمپ گردید و حتی بعضی از آنها به مراکز تفریحی تبدیل شد و متاسفانه بسیاری از مساجد قدیمی تاجیکستان که از تخریب به دست کمونیست‌های شوروی در امان مانده بودند در نظام فعلی تخریب گردید. در همین راستا و به منظور جلوگیری از رشد علوم اسلامی در کشور نیز دانشجویان دانشگاه اسلامی مدینه منوره و دارالعلوم زاهدان از تحصیل در این مراکز علمی منع شده و آن دسته از استادان دانشگاه امام ابوحنیفه که از کشورهای عربی فارغ التحصیل شده بودند اخراج شدند، در حالی که تحصیل در مراکز دینی تشیع در ایران مورد تشویق قرار می گرفت و هرگز تحصیل در این مدارس ممنوع نشد. همه پدر و مادرانی که فرزندانشان در خارج کشور برای خواندن به مکتب‌های دینی فرستادند، با مراجعت میکنند که فرزندانتان دعوت کرده برگردانید که اکثریتش و این مکتب‌های دینی نیست، اکستریمیست میشوند، تروریست میشوند، آینده دشمنان خائن ملت تاجیک میگردند. در آخرین اقدام اسلام ستیزانه دولت مردان تاجیکستان سن متقاضیان سفر حج تا سن 40 سالگی بالا برده شد تا جوانان را از انجام شعائر و ارتباطات با جهان اسلام بدین شیوه منع نمایند. حجم و شدت اسلام ستیزی در میان متولیان امور کشور تاجیکستان به حدی است که رئیس پلیس استان ختلان با افتخار آمار تراشیدن ریش 13,000 مسلمان تاجیک و وادار نمودن بیش از 6,773 زن مسلمان به کشف حجاب را در سال 2015 در رسانه‌های دولتی اعلام نمود. از همین در دوام فعالیت کاری از سطح پوشی دست کشیدگی 6,773 نفر است. من خاطر که نمودی ظاهریش میگم من همین ریش هم بگیریم، من این مسئله قدیم با ترتیب در آورده بگیم 12,818 نفر شهروندان رو ما بگیم که نمود ظاهریشون فقط در برای که من همین ریشوی به نهایت بلندی به ترتیب دادن با ترتیب در آوردیم. بازتاب منفی و سنگین این خبر در رسانه‌های عمومی جهان وزیر کشور را مجبور کرد تا سخنان رئیس پلیس استان ختلان را با اصلاح نمودن قانون حجاب و گذاشتن ریش توجیه نماید. تمرکز دولت در کشور تاجیکستان بر اسلام ستیزی در حالی اتفاق می‌افتد که مردم این کشور با مشکلات سنگین اقتصادی و اجتماعی همچون مشکل اعتیاد و بیکاری گسترده و آموزش در میان جوانان تاجیک مواجه هستند که این امر باعث شده بیش از 1,5 میلیون از نیروهای جوان تاجیک به ناچار برای کار به روسیه مهاجرت کنند که به کشته شدن سالانه بیش از 1200 جوان تاجیک توسط نجات پرستان روس منجر گشته، اما دولت که به دلیل بی‌توجهی به این مشکلات اجتماعی از رفع آن عاجز است تلاش می‌کند با سرپوش گذاشتن بر آنها خود را از انتقادهای داخلی و بین‌المللی نجات دهد. پیامد اقدامات افراط‌گرایانه اسلام ستیزانه دولت رویارویی با ملت مسلمان تاجیک است که سابقه طولانیشان در دینداری زبان زده است و همچنین پیوستن جمعی از جوانان تاجیک به گروه‌های افراطی و تکفیری از نتایج ملموس منفی این عملکرد دولت بوده که متاسفانه سبب شده تا اسلام ستیزی گروه‌های تکفیری و دولت تاجیکستان از دو سو امنیت فکری، سیاسی و اقتصادی شهروندان این کشور را با معضلات و مشکلات عدیده و لاینحلی مواجه کند. اسم گذاری به اسمهای اسلامی هم ممنوع شده در تاجیکستان. کین رو ممنوع کرده؟ کسی که اسم خودش امام علی رحمانه. خدایا امام علی رحمانوف بودن، برای اینکه جدا بشن از اون پسوند روسی امام علی رحمان کردن رئیس جمهور تاجیکستان اسم خودشون رو. جالبه که ببینید این تصویر رفته بنده رو. اکسپرس تریبون میگه که حکومت تاجیکستانی داره یک در واقع پروژه رو شروع کرده برای اینکه هر کودکی که به دنیا میاد به اسمهای عربی
اتفاق نیفته و این دقیقاً در راستای مبارزه با مظاهر اسلامی توی تاجیکستان داره اتفاق میفته. قبل از این هم مبارزه با حجاب بود برای اینکه کسی حجاب نتونه بکنه و همچنین مبارزه با گذاشتن ریش. و امام علی رحمان که در واقع رئیس پارلمان تاجیکستانی گفته که این مسئله رو میاد مورد بررسی قرار میده که تا آینده نچندان دور هیچ کس دیگه نتونه اسم کودک‌هاش رو اسم‌های عربی و اسم‌های اسلامی بذاره. و این خیلی نکته جالبیه، یعنی اینکه یک نفر بیاد اسم خودش یک اسم اسلامی باشه، یعنی پدرش یک اسم اسلامی رو اون گذاشته توی این کشور، توی یک دوران خفقان در حکومت کمونیستی که اجازه قرائت قرآن، خوندن و مطالعه قرآن، تدریس و درس دادن قرآن به هیچ عنوان نبوده و کسانی که در اونجا زندگی میکردن توی غارها میرفتن، توی رو کوه‌ها میرفتن که نماز بخونن. این رو از خودم از دوستان تاجیکی میشنیدم، کسانی که میرفتن تو کوه‌ها برای اینکه بتونن نماز بخونن و قرآن بخونن و قرآن‌ها توی زیرزمین نگه داشته میشده برای اینکه نتونن اون قرآن‌ها رو بهش دسترسی پیدا بکنن. حکومت شوروی توی اون وضعیت اسلام رو حفظ کردن، الان به اینجا رسیدن و رشد اسلام اونقدر در این کشور زیاد هست. نکته جالبی رو که بهتون بگم، رشد قرآن با فهم قرآن و سنت هم در کشور تاجیکستان خیلی زیاد هست. یکی از دوستان نزدیکم تعریف میکرد کسانی که بعد از تدریس در الازهر رفته بود برگشته بود به کشور تاجیکستان، میگفت در ابتدای رسیدنم به تاجیکستان وقتی میدیدم که هنوز رگ و ریشه هایی از رفتن سر قبرها، درخواست کردن از قبرها توی خانواده خودم وجود داره، از اونها در واقع تصوف افراطی در خانواده خودم وجود داره، شروع کردم به صحبت کردن در مورد قرآن با اونها و اینکه بیایم به قرآن برگردیم، به احادیث رسول الله علیه السلام برگردیم. این کارها دقیقاً چیزی مخالف با چیزی که قرآن داره میگه. دقیقاً همون حرفی که این در این کلیپ شنیدیم که امام علی رحمان میگفت وقتی با پدر مادرم صحبت کردم و اونها گفتن نه تو معلوم نیست کجا رفتی و معلوم نیست چه دینی داری و به ما میگه که اون کاری که اجدادمون میکردن رو انجام ندیم و پدرم تردم کرد. این امام علی رحمان رو که داشت میگفت اجازه نمیدیم برای درس خوندن علوم شرعی خارج از کشور برن به الازهر، برن به مدینه منوره، برن به زاهدان برای تدریس در مسجد مکی و اونجا تدریس بکنن در دارالعلوم، بهشون این اجازه رو نمیدیم چون که این اتفاقات میافته، چون که آشنا میشن با قرآن و سنت و برمیگردن و گسترش میدن قرآن و سنت رو. خلاصه این دوست ما میگفت که من بعد از اینکه برگشته بودم، قبلا زاهدان درس خونده بود، بعدش هم الازهر و بعدش برگشته بود، با یک فکر برگرفته از قرآن و سنت و با خانواده صحبت میکرد. میگفت چندین بار با پدرم با خوبی برخورد کردم و گفتم پدر مثلا کاری ندارم به این مسائل، یعنی شما ارتباط خانوادگی رو با من قطع نکنی، ارتباط پدر و پسری رو با من قطع نکن من اگر این حرفا رو میزنم. میگفت که بعد از این اتفاق به پدرم گفتم اگر شما صلاح میدونید با هر کدوم از کسانی که سر این قبرها هستن و متولیان این قبرها هستن، من حاضرم پیش شما مناظره کنم، با اینکه از مناظره اصلا خوشم نمیاد، اما حاضرم به خاطر شما برم پیش اونها و در مقابل شما باشون صحبت کنم در مورد دین از قرآن و سنت پیامبر علیه السلام. اتاق فرمان چیزی من فرمودید؟ بله. میگه بعد از اینکه با یکی دو تا مناظره کردیم و صحبت کردیم، با اولین اونها گفتیم خب از نظر خود تو اون حرفی که من دارم میزنم به قرآن نزدیکتره یا اون چیزی که تو داری میگی در مورد اینکه بریم سر قبرها یا نه در تاجیکستان؟ میگفت که اولین نفر گفته نه، صحبتش چیزی که تو داری میگی به اون چیزی که در قرآن هست نزدیکتره. پدرم ناراحت شد، گفت تو هیچی نمیدونی به اون شخصی که در واقع متولی اون بارگاه بوده و از اونجا بیرونش کرد. پدرم رفته پیش یکی از بزرگان اون منطقه، از علمای مطرح اسلامی اون منطقه و آوردتش تا با من مناظره کنه. دوست تاجیکی من میگفت من وقتی کل دلایل خودم رو از قرآن و سنت آوردم که رفتم پیش قبرها و این شرکیات و این خرافاتی که در دین ما قاطی شده در تاجیکستان
منافات داره با قرآن و سنت، اون سکوت کرده بود. و بعد از چند دقیقه که من باهاش صحبت کردم، اون شخص که رئیس یکی از مدارس دینی در تاجیکستان بود و الانی که من دارم با شما صحبت میکنم فوت کرده، این شخص میگه برگشت به پدر من گفت تمام حرف هایی که این پسرت داره میزنه تماما درست و صحیح هست و برگرفته از قرآن و سنت. من الان نمیتونم این حرف ها رو توی این سن 80 و چند سالگی بزنم چون که فتنه‌ای به پا میشه و من چند فرزند دارم که تمام این فرزندامو فرستادم به کشور به سرزمین حرمین، به مدینه منوره، در دانشگاه اسلامی مدینه منوره که علوم شرعی بخونند و برگردن و اصلاح کنن اینجا رو. و این کسانی که میرن در مدارس دینی و اونجا تحصیل میکنند، علم یاد میگیرن، برمیگردن و مردم رو از این خرافات و شرکیات در میارن و میرن به سمت قرآن و سنت با اعتدالی که اسلام به ما یاد داده در دین و با پایبندی طبعا به قرآن و سنت، مشکل ساز خواهد بود برای کسی که بخواد با استبداد حکومت کنه. به همین دلیل هست در این کشورها میترسند از اینکه نوجوانهای 18 ساله وارد مسجد بشند. میدونید چرا؟ چون طرف که 40 سال گذشت دیگه سخته که فکر کنه که چه کارهایی داره انجام میده، دور و برش بخواد دنبال تغییر بگرده. اما یک نوجوان 18 ساله وقتی قرآن رو میخونه، وقتی با قرآن و سنت آشنا میشه، پیگیر تغییر میشه، میره جذب میشه، جذب این قرآن و سنت میشه. جالبه که بدونید تمام این مبارزات با قرآن و سنت، خود مردم تاجیکستان هم این رو میدونند، تمام این مبارزات با ریش، با المانهایی مثل ریش، با فریضه‌ای مثل حجاب، با رفتن به مسجد برای ممنوع کردن رفتن به مسجد برای کودکان و کوچکترها، نوجوانها، تماما باعث جذب بیشتر مردم به اسلام میشه. ما مسابقه عکاسی گذاشته بودیم برای اینکه از مساجد عکس بفرستند و مجموعه از مساجد عکس داشته باشیم. اگر یادتون باشه مسابقه بزرگی هم بود. یکی از بیشترین کشورهایی که برای ما عکس از مساجد فرستاده بودن تاجیکستان بود و چقدر ماشاءالله جمعیت، چقدر مساجد زیبا. تمام این مساجد رو مردم خودشون با هزینه‌های خودشون ساخته بودند. در هیچ شهر، هیچ منطقه‌ای نبود که مساجد بزرگ جامع ازش عکس برای ما فرستاده نشه و عکساش رو هم دیدید. و این استقبالیه که مردم میکنند از اسلام در حالی که جلوی اونها گرفته میشه. میتونیم بگیم برعکس اتفاقی که داره در اسلام میفته. بد جلوه دادن اسلام و مجبور کردن مردم به خیلی رعایت کردن خیلی چیزها. نمیخوام وارد مسئله ایران بشیم. و از اون سمت از بین رفتن یک سری رغبت‌ها به خصوص در قشر جوان. یکی از مهمان‌های عزیز برنامه پشت خط هستند آقای عبدالله کاملزاده، تحلیلگر مسائل دینی. سلام عرض می‌کنم خدمت شما. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در خدمتون هستیم آقای کاملزاده عزیز. وقتم زیاد نداریم و من کلا وقت رو میدم به شما یک جمع‌بندی بکنید در مورد اتفاقی داره در تاجیکستان میفته. از کی و چرا این فشارها بر روی مسلمان‌ها افزایش پیدا کرده و آیا جامعه بین‌المللی، جامعه حقوق بشر هم اومده، در واقع مدافعین حقوق بشر هم اومدن حمایت کنند از مسلمان‌ها در تاجیکستان؟ الحمدلله و صلات و سلام علی رسول الله. نخست قبل از اینه که سخنم رو آغاز کنم، شما را مخصوص برگزار کنندگان این برنامه را شکر گذارم که همدردی خودتان را به ملت تاجیکستان بیان میکنید و از اون اوضاع بده که مسلمانان امروز در تاجیکستان دارند آگاهی دارید و برنامه پخش میکنید. آید سوال شما که این فشارها بالای مسلمانان و بسته شدن مسجدها از کی آغاز شده است؟ البته این سیاستی که امروز ما در تاجیکستان میبینیم که حکومت فعلی آقای رحمانوف براه انداخته است، این باقی مانده همون سیاست دولت شوروی است. چگونه که در زمان شوروی مسجدها را میبستند، هر کسی که وارد مسجد میشد آنها را زندان میکردند.
حکومت فعلی جمهوری تاجیکستان هم البته همون سیاست رو پیش گرفته است و از اون هم بدتر، زیرا دولت شوروی با اون قدره که ضد دین بود، اصلا دین نداشت، دین ستیزی داشت رهبران و همش، اما هیچ قانون تصویب نکرده بودند که تا 18 ساله جوان تاجیک مسجد نرود. اما متاسفانه امروز ما میبینیم کشور تاجیکستان، بخشش باشد حکومت تاجیکستان، با اونه که 99% مردم در تاجیکستان همه مسلمان هستند، پرزیدنت کشور هم دعوای مسلمانی میکند، اما قانون تصویب کردگی هستند که فرزندان این ملت تاجیک تا سن 18 ساله حقی وارد شدن، حق نماز خواندن در مساجد را ندارند. عملا شاید این خیلی عجیب باشه در واقع تصور کردن این حالت. عملا در کشور تاجیکستان یک جوان 17 ساله نمیتونه بره مسجد، واقعیتی که داره اتفاق میفته؟ بله، این دیگر واقعیت دارد. اگر پلیس هر جوانی تا 18 ساله را در مسجد اگر دستگیر کند، پدر مادر وی را جریمه میکنند، تنبیه میکنند، بالایشون خیلی فشار روا دیده میشود. عجب. از کی این قانون اجرا میشه؟ چون ما شنیده بودیم، واقعا برای من یه مقدار تصورش هم مشکل هست این قضیه. از کی دقیقاً اجرا میشه این قانون؟ البته این قانون تقریبا مدت 2 سال 3 سال است که مورد اجرایش قرار داده است، اما این آن چیزی هست که حکومت جمهوری تاجیکستان تصویب کرده است، اما ملت تاجیک این را قبول میکند نمیکند این دیگه مسئله است. البته فرزندای ما ملت تاجیک هیچ وقت به این قانون راضی نیستند و مبارزه خود و با اون تمام مشکلاتی که فشاری که بالای اونها میآید فرزندان خودشان را گرفته به مسجد میبرند، اما هر کسی را که پلیس دستگیر کرد البته بالایش فشار میارند و اون را جریمه میکنند. شما خودتون به چشم دیدید این قضیه رو؟ چون که ما توی خبرها هم که میخوندم پیگیر میشدم مسئله تاجیکستان رو، این قضیه‌ای که پلیس از یک مسئولیتی برخورداره توی تاجیکستان که این باعث میشه خیلی ظالمانه برخورد بکنه سر قضایایی که دوست نداره به صورت شخصی خود اون شخص پلیس. شما تا حالا دیدید این ظلم‌ها رو؟ به چشم خودتون دیدید؟ بله برادر، من نه یک مرتبه بل 10 مرتبه، حتی خودم هنگامی وارد مسجد بودم در نزد چشمان خودم پلیس آمده کودک ها را از مسجد با دشنام با سخنهای قبیح از مسجد راندند، خارج کردند و پدرای اونها را گرفته به همون مکان پلیس بردن برای جریمه کردن و تهدید کردن. و در مورد ریش میتونید بیشتر صحبت کنید؟ چقدر از مردم تاجیکستان در واقع از نظر سنتی به سنت ریش پایبند هستند و آیا گذشتگان کسانی که سنشون بالاتره رو اگر در نظر بگیریم و پدر بزرگهای شما در تاجیکستان ریش میذاشتند یا نه؟ یعنی در واقع در تاجیکستان جا افتاده این ریش مثل اونجوری که در افغانستان وجود داره؟ البته برادر، طوری که شما بیان کردین، جامعه تاجیکستان، مردم تاجیکستان هم مردم سنتی هستند، از اون سنت‌های گذشتگان خودشون بسیار احترام میکنند. مخصوصا در تاجیکستان نابسته از سن سال، چی جوان باشه اگر ریش بگذارد، چی بزرگسال باشه ریش بگذارد، بسیار مورد احترام مردم قرار میگیرد. فکر می‌کنم همه جا اتفاق میفته. بله، و اونها ریش را با اونه که یک عرف و عادت یک طرفی است، بلکه همچنین یک سنتی مؤکده پیغمبر علیه السلام احترام گذاری میکنند. اون را هر یک شهروند تاجیکستان، مرد تاجیکستان میخواهد در زندگی خودش عملی کند این سنت پیغمبر را. درسته. در مورد مدارس چطور؟ حجاب در مدارس، در دانشگاه ها دخترها میتونن آزادانه حجاب داشته باشن توی دبیرستان؟ یه دختر 17-18 ساله میتونه حجاب داشته باشه توی دبیرستان؟ خب برادر، دبیرستان یک طرف است. در دبیرستان اصلا نمیگذارن که فرزندان تاجیک، دختران تاجیک با حجاب وارد دبیرستان شود، اما از سن 18 سال بالا هم دخترها که بخواهند در دانشگاه ها تحصیل کنند، اونها را هم نمیگذارند که با حجاب وارد دانشگاه شوند
یا با همون حجاب اسلامی تعلیمات خودشان را انجام رسانند. این هم در تاجیکستان کلا منع است. بالای خواهر زنهای تاجیک بسیار فشار است و اون بعد خبرهایی که چند روز اخیر از تاجیکستان پلیس ولایت ختلان پخش کرد که ما بیش از 13,000 مرد تاجیک را ریششان را تراشیدیم و بیش از صدها خواهر دیگر را حجابشان را گرفتیم. اینا هم البته حقیقت دارند و تعداد از اینها هم بیشتر است. توی یک ولایت گفتم، ولایت ختلان، دقیقاً دیدیم ویدیوش رو هم در همین مورد، با یک افتخاری هم میاد میگه انگار یک دستاورد بزرگ رو به دست آورده که 13,000 نفر رو گرفته، ریششون رو تراشیده. البته این تحقیر بالای ملت تاجیک است. این ملت تاجیک که ملت تمدن، ملت سنتی، ملت مسلمان، ملت که تاریخ قدیمه دارد، نمیشود ریشی اونها را به طوری که اونها بیان کردن ما به ترتیب در آوردیم. این تحقیر کردن بالای یک ملت، بالای 8 میلیون فرد جمهوری تاجیکستان میباشد. من توی عکس هایی که از مساجد تاجیکستان به دستم رسیده بود، یکی از عکس‌ها برام جالب بود. یک مسجد به اسم مسجد عثمان ابن عفان فکر میکنم، یا مسجد صحابه، دقیقاً یادم نمیاد، یکی از این دو اسم رو داشت. توضیحات این مسجد این بود که این مسجد در دوران شوروی چون فشارها زیاد بوده به انبار تبدیل شده و به انبار تبدیلش کردن و بعد از اینکه حکومت شوروی از اونجا رفته باز تلاش کردن مردم دوباره اون رو به مسجد درش آوردن و میگفت قبلا دروس دینی در اینجا تدریس میشده، ولی در واقع قبل از اون دوران شوروی که بعدش این اتفاق نیفتاده و تا همین الان هم اتفاق نمیفته و داریم میبینیم که همین مسئله تاریخ دوباره تکرار میشه در این بار، ولی یک دولت با اسم اسلامی، یک رئیس جمهور با اسم مسلمان وارد میشه و حتی مبارزه میکنه با اسمهای اسلام. اینطور نیست؟ بله برادر، مسئله از این هم بدتر است. در دوران شوروی بله آمدن مسجدها را به انبار تبدیل میدادن و بیشتر مسجدها را در این مسجدها را بسته میکردن، اما امروز در تاجیکستان نه اینکه مسجدها را بسته میکنن بلکه مسجدها را تخریب میکنن. ویدیو هست آمده با همون ماشین و بازار و دیگر آمده مسجدها را تخریب میکنن، نه اینکه مسجدها را به انبار خونه بلکه مسجدها را به مکان پلیس، به جای استراحتی، به جاهای تبدیل دادگی که اصلا وجدانی نه یک فرد مسلمان بلکه وجدان یک انسان اون را قبول نمیکند. امروز سیاست دین ستیزی که حکومت فعلی جمهوری تاجیکستان بالای ملت مسلمان تاجیکستان گرفته است صدها مراتبه از سیاست دین ستیزی زمان شوروی زیادتر و بدتر است. فکر کنید راه حل چیه؟ من فکر میکنم راه حل همین است که طوری که ما امروز مصیبت و مشکلات را بالای کشورهای اسلامی میبینیم، حکومت جمهوری تاجیکستان باید یک کمی به عقل بیاید، اندیشه کند، خوب فکر کند. مگر نمیشود ملت مسلمان را با طوری که اونها میگن ما میخوان پیش راه تروریستی را بگیریم، نمیشود مگر پیش راه تروریستی یا تندروی را با بستن مسجد، با تراشیدن ریش بگیرد. این هیچ امکان ندارد. راه حل در همین است که حکومت جمهوری تاجیکستان مردم مسلمان تاجیکستان را احترام بگذارد، به اعتقادهای دینی اونها احترام باشد، برای اونها آزادی دین را آزاد بگذارد. فکر می‌کنم البته این اتفاقاتی که در تاجیکستان میفته ضربه نمیزنه به دینداری مسلمان ها در تاجیکستان و من عقیدم بر این هست بلکه افزایش میده. مسلمانی در تاجیکستان را همونطور که رضا شاه نتونست با تلاش خودش حجاب رو از سر خانوم های ایرانی برداره، نتونست حتی برقه، اون پوشش صورت رو هم از صورت زنها در بیاره، نه امام علی رحمان و نه بزرگتر از اونها هم نخواهند توانست با دین خدا مبارزه کنند و تشکر میکنم از شما. سلامت باشین برادر. صحبت پایانی اگه دارید میشنویم بفرمایید. بله سخن پایانی ما داریم. البته طوری که شما بیان کردین حکومت شوروی با اون قدرت و امکانیتی که داشت 70 سال بالای ملت تاجیک ظلم کرد، ستم کرد،
خواست ملت را از اسلام دور کنه اما موفق نشد. بله. ملت تاجیک با سربلندانه دین خود، اسلامیت خود، سنت خود را حفظ کرد. البته حکومت فعلی جمهوری تاجیکستان هم هر قدر که بالای مردم مسلمان فشار بیاره بازم مردم ما به اسلام بیشتر میگروند، طوری که در زمان شوروی در زیرخانه ها دین خود را، گذشتگان خود را، سنت خود را حفظ کردن. البته امروز هم ملت تاجیک دین خود، اصالت خود، اسلامیت خود، مسجد خود، تمام ارزش دارای خود را خواهند حفظ کرد. عاقبت از اسلام است و از مسلمان است و هر فشاری که اونا میخوان بالای ملت بکنن البته هیچگاه موفق پیروز نمیشن. فقط در یک وقتی کمی کوتاه خودشان را همچون پیروز و موفق احساس میکنن که این البته خطا. همینطور هست. تشکر میکنم از شما. به قول شما میگه مدت کوتاه رو شاید فکر میکنن که میتونن با اجبار حجاب رو از سر زنهای مسلمان کشیدن، ریش تراشیدن باعث میشه که لکه‌ای در ایمان شخص ایجاد بشه که حاشا و کلا و این اتفاق نخواهد افتاد. و تشکر میکنم از شما. خدا نگهدارتون. 1-2 دقیقه فقط وقت داریم. اتاق فرمان 1 دقیقه فقط وقت داریم. این خبر رو هم خیلی خدا نگهدارتون. این خبر رو هم خیلی سریع میخونیم. پیکار با ریش در تاجیکستان. مثلا در راستا با مبارزه با افراط‌گرایی پلیس منطقه ختلان گفته که ریش 13,000 مرد رو کوتاه کرده و اونا گفتن که سلفی افراطی دشمن خلق. سپس 2 نفر از آنها بازوانم را گرفتند. یک نفر در واقع داره توضیح میده چطوری ریش منو تراشیدن. بازوانم را گرفتن و یکی دیگر نیمی از ریشم را تراشید. آقای جاوید کریموف میگه که پلیس تاجیکستان ماه گذشته اون رو به همراه پسر 7 سالش در بیرون از خانه نگه داشته. در یک ایستگاه در شهر دوشنبه اونها رو برده به اجبار ریشش رو زدن. نیمی از ریش تراشیده. یکی از صدها هزار مردیه ایشون که در تاجیکستان به خاطر داشتن ریش دستگیر میشه. حتی اجازه پوشش اسلامی به زنها داده نمیشه و برای اینکه جرئت نمیکنن دیگه بگن که اجازه ندارید به هیچ عنوان در هیچ جا در کشور تاجیکستان حجاب رو رعایت نکنید، از پوشش سیاه استفاده میکنن در حالی که حجاب حتما سیاه نیست. تشکر میکنم از اینکه تا این لحظه نمای نزدیک شدیم به کشور تاجیکستان و به اتفاقات ناراحت کننده در کشور تاجیکستان که داره میفته. نمیشود اسلام با زور مقابله کرد. تاریخ این رو نشون داده که اسلام پابرجاست و همچنان گسترش پیدا میکنه به دست دشمنان همین اسلام. خدا نگهدارتون.